سلام دوستان عزیز، به کانال یونیسکیل خوش آمدین. با ششمین جلسه آموزش پایتون از مقدماتی تا پیشرفته در خدمت شما عزیزان هستم. دوستان عزیز، امروز قرار است که پایتون کاستینگ را بررسی بکنیم و من میخوایم که در اول این ویدیو، قبل از اینکه پایتون کاستینگ را بررسی بکنیم، تفسیرگر یا اینترپرتور را بررسی بکنیم، چون شامل از این موضوع هست. در دنیای کامپیوتر تفسیرگر نرم افزاری است که کدهای نوشته شده یک زبان برنامه‌نویسی سطح بالا را خط به خط تفسیر و اجرا میکنه، برخلاف کامپایلر که کل برنامه را قبل از اجرا ترجمه میکنه، ولی تفسیرگر کد را به صورت مرحله‌ای و در عین اجرا ترجمه میکنه و این باعث میشه که برنامه های نوشته شده با زبان های تفسیر پایه راندازی سریعتر داشته باشند، اما ممکن است که در هنگام اجرا کمی کندتر عمل بکنه. خب، اینترپرتور یا تفسیرگر بعضی ویژگی های از خود داره که به صورت خط به خط ترجمه میکنه و زبان های سطح بالا استفاده میکنه، مثل پایتون، جاوا اسکریپت و غیره، و به صورت مستقیم اجرا میشه، یعنی دستورات کد رو به صورت مستقیم اجرا میکنه و سرعت راندازی بسیار بالا داره به دلیل از اینکه نیاز به کامپایلر نداره. سرعت اجرای پایینتر نسبت به کامپایلر داره. از آنجایی که تفسیرگر کد را در عین اجرا ترجمه میکنه، ممکن است که نسبت به برنامه های کمپایل شده کمی کندتر عمل بکنه. حالا میریم سراغ پایتون کاستینگ. پایتون کاستینگ به فرآیندی گفته میشه که در آن نوع داده یک متغیر به نوع دیگر تبدیل شود. دو نوع تبدیل داده در پایتون داریم که تبدیل ضمنی و تبدیل سریع برش میگن. خب، تبدیل ضمنی، این نوع تبدیل به طور خودکار توسط تفسیرگر یا اینترپرتور پایتون انجام می شود. برای مثال، اگر ما دو تا عدد صحیح داشته باشیم که با هم جمع شود و پایتون به طور خودکار نتیجه را به نوع عدد صحیح تبدیل میکنه در این نوع. و در قسمت تبدیل سریع هم برش تایپ کاستینگ هم میگه که توسط برنامه نویسان یا برنامه نویس انجام میشه. برای انجام تایپ کاستینگ از توابع سازنده نوع داده مورد نظر استفاده میکنه که شما در مثال میبینید که به چه صورت هست. خب، حالا میریم سراغ ویس کد. البته طبق معمول میخوایم که اول فولدر ایجاد بکنیم روی دسکتاپ. خب، یک فولدر به نام پروژکت 2 ایجاد میکنیم و سراغ ویس کد میریم. در قسمت اکسپلورر اوپن فولدر کلیک میکنیم، فولدر مربوطه را از دسکتاپ انتخاب میکنیم، پروژکت 2 بود. خب، در این قسمت فایل ایجاد میکنیم به نام کاستینگ یا cast.py. خب، در اینجا برنامه خود می نویسیم x. در اینجا برنامه می نویسیم که تبدیل عدد صحیح به رشته انجام شود. x مساوی شود به 10، y مساوی شود به کلاس str و برش x میتیم. دوباره print y و قبلش البته باید نوعیتش هم پرینت بگیریم توسط دستور پرینت و داخل دستور پرینت هم متدی تایپ می نویسیم ty تایپ یعنی نوعیت داده رو مشخص میکنه که از چه نوع داده استفاده کردیم. حالا یک اجرا میگیریم، میبینیم که به چه صورت هست. خب، همونطور که شما مشاهده کردین در این قسمت تبدیل انجام شد. عدد دهی که اختصاص دادیم از نوع اینتیجر هست که برای متغیر x ما اختصاص دادیم و در این قسمت به استرینگ یا رشته تبدیلش کردیم و نوعیتش مشخص کردیم توسط متد تایپ و از مقدار هم برش
خروجی گرفتیم که شما در این قسمت مشاهده میکنید. کلاس باز نوع استعار است، یعنی تبدیل شد از انتجر و استعار تبدیل شد و نوع داده ای که بر ما خروجی گرفته 10 است. و اگر ما بخوایم فلتش کنیم در این قسمت هم میتونیم که به فلت هم تبدیل بکنیم. همونطور که میبینید 10 شد 0. خب یک مثال دیگه هم کار میکنیم که عدد رشته رو میخوایم به عدد صحیح تبدیل بکنیم. A مساوی شود به 10، B مساوی شود به int A. دوباره میخوایم که توسط یک متد دیگه هم داریم که مشخص میکنه، نوعیت داده رو مشخص میکنه، به نام متد is instance هست. is instance که داخل پارانتزش بیرم بهش پارامترش یکی بی میشه، یکی دیگه هم نوعیت بی. حالا دوباره print میگیریم از مقدار بی. خب حالا یک اجرا هم میگیریم، اینو پاک میکنیم cls. خب همونطور که شما در این قسمت مشاهده میکنین متد انستنس گفته اینتجر true، یعنی که ما چیکار کردیم؟ آمدیم یک رشته رو به b ذخیره کردیم، به a ذخیره کردیم و در قسمت b هم به اینتجر تبدیل کردیم. a را گفتیم که تبدیل شود به اینتجر و داخل b ذخیره شود و توسط متد از اینستنس هم گفتیم که نوعیتش مشخص و اگر از اینتجر بود برای ما پرینت کو که true، در غیر اون صورت false. حالا شما اینجا اگر مشاهده کنید که ما استعار بنویسیم یا استعار، بله در این قسمت برای ما false پرینت میکنه، یعنی که از نوع استعار نیست. خب همونطور که شما مشاهده کردین در این قسمت برای ما false پرینت کرد. دوستان عزیز، نکته ای که وجود داره اینه که در هنگام تایپ کاستینگ باید مراقب باشیم که داده را از دست ندیم. یعنی وقتی اگر ما یک عدد اشاری را به عدد صحیح تبدیل بکنیم قسمت اشاریش از بین میره. به خاطر اینکه از بین نرود راه حلی که وجود داره اینه که تو از تابع راوند و تابع فلور استفاده میکنیم. تابع راوند خودش برای گرد کردن اعداد اشاری به نزدیکترین عدد صحیح استفاده میشه و تابع فلور هم برای گرد کردن اعداد اشاری به سمت پایین هست که کوچکترین سمت پایین کوچکترین عدد صحیح رو میگیره. خب شما در قسمت در مثال مشاهده میکنید که حالا برای شما مثال کار میکنم که به چه صورت هست. خب x مساوی شد به 3.14 و در این قسمت y مساوی شد به راوند برش x هم میتیم. دوباره پرینت میکنیم x را، خروجی میگیریم. خب همونطور که شما دیدین در واقع ما چیکار کردیم؟ یک عدد اشاری برای متغیر x ما اختصاص دادیم و دوباره متغیر به نام y ایجاد کردیم که متد راوند داخلی ذخیره کردیم و x را برش دادیم. نکته ای که وجود داره اینه که اگر ما بخوایم از 3.50 بگیریم یعنی عدد 4 برای ما پرینت میکنه، راوند سمت بالا میشه، از نصف و بالا سمت بالا میشه، از نصف به پایین سمت پایین راوند میشه. اگر ما 3.49 بگیریم بازم عدد 3 برای ما پرینت میکنه. شما در قسمت خروجی مشاهده میکنین. حالا من اینو پاک بگیرم. خب البته این قسمت اشتباهی که کردیم اینه که وای باید بگیریم. خب دوباره اجرا میگیرم. همونطور که شما دیدین عدد 3 برای ما پرینت گرفت. حالا اگر ما تغییرات بیاریم که 3.50 بگیریم عدد 4 برای ما پرینت. خب ببینید نتیجه 4 شد.
حالا مثال بعدی هم برای یک مثال برای متد فلور هم کار میکنه. در بخش فلور هم همینطور کار میشه، فقط تغییرات کوچکی که نیاز است ما باید از کتابخانه ریاضی باید استفاده بکنیم. import math و در یک قسمت می نویسیم x مساوی میشه به 10.5. خب در یک قسمت میگیم y مساوی شده به ma math dot floor method floor و x برش میدیم و دوباره خروجی میگیریم از y. ببینید دوستان، نکته ای که در این وجود داره اینه که حس هم کاملا سمت پایین. اگر ما مثلا 10.90 هم بگیریم، در واقع برای ما سمت پایین راوند میکنه، یعنی گرد میکنه عدد. برای ما عدد در واقع عدد در نمایش میده. خب حالا خروجی میگیریم همینطور که شما مشاهده میکنید عدد 10 هست. اگر ما تغییرات بیاریم 10 50 بازم برای ما عدد 3 رو، اگر بگیریم مثلا 10.98 بازم برای ما عدد در پرینت میکنه و کاملا سمت پایین راه میشه. دوستان این ویدیو به اینجا خاتمه میدهیم. در ویدیوی بعدی بخش داده های متنی رو بررسی میکنیم. در خدمت شما عزیزان هستم.